जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा ये खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं. اون خیلی عصبانی شده بود. خیلی از من بدش میاد. خیلی از من متنفره. تو که گفتی ازت متنفره، پس چرا دویدی رفتی سمتش ها؟ چون من عاشقشم آقا نور محمد. بزنینش تا وقتی این عشق عاشقی از سرش نیفتاده به زدنش ادامه بدین. فهمیدین؟ ببرینش. صبر کن. بیشتر از این نمیتونیم حاج آقا. اون به جز عشق هیچ جرم دیگه این نداره. منو ببخش. عاشق بودن جرم محسوب نمیشه. بلندش کنن. شیر گرم بهش بدین. همراه هم بیاین حاج آقا. به خاطر حرف رئیسمون نمیتونم بیشتر از این بیشرف باشم. بریم حمید. پس قسمت میدم که دیگه اینطوری نخندی. اون جلوی بابا و عمران مقیس حسابی کتک خورد. حمیدم ازش فیلم گرفتی. میام بهت نشون میدم. ببینید حاج آقا، من از عمد گزارشی رد نکردم، چون میدونستم این قضیه اونقدر هم که فکر میکنید حاد نیست. یعنی از نظر شما این قضیه خیلی حاد نیست؟ نه منظورم این نیست. ببینین یه سری مسائل هستن که با گوشمالی حل میشن و همینجا دفن میشن. اگه بخوام گزارش رد کنم اون وقت باید به دادگاه رای بدم که مصیبت میشه. بعد تاریخ مشخص میکنن که شما باید برین اونجا، اونم باید بره. بعد آبروتون میره حاج آقا. برای چی باید آبروم بره؟ ببینین حرفایی که تو بازجویی زده شد به جز شما 2 نفر دیگه هم شنیدن. حالا ممکنه شنیده باشند یا نه، اما حرفایی که اونجا زده میشه بیشتر از 50 نفر میشنون. اگه خبرنگارا اونجا حضور داشته باشن که دیگه کل شهر میفهمن. بعد از این همه شکنجه‌ای که شد بازم از زدن حرف دلش نترسید. اون به دخترتون علاقه داره. اگه همین حرفو تو دادگاه بزنه کسایی هستن که ممکنه با شنیدن حرفای عاشقانش مثل من دلشون به رحم بیاد و اقدامی بکنن. برای همین میگم حاج آقا بذارید بره، ازش بگذارین. اگه دوباره خطایی کرد حالشو جا بیارین.
با مسئولیت شما ولش میکنم. باشه، با مسئولیت من ولش کنه. بذارید بره دایی. همین گوشمالی برای اشتباهش کافیه. اگه یه ذره غیرت داشته باشه دیگه این طرفا پیداش نمیشه. حمید بلوتوثتو روشن کن، اون ویدیو رو برام بفرست. باشه، قبوله. اون خبیثو آزاد کنین. خداحافظ. گوش کن نظیر خان. بله قربان. قیافه اون پسر آخریه که تیشرت تنشه رو یادت میاد؟ بله یادمه. یه روز این آشغالا به هر بهونه شده بگیر، بدون اینکه به من بگی تا میخوره بزنش. حتما قربان. بعدش هم عذرخواهی میکنه. بله درسته قربان. مشترک مورد نظر در مشترک مورد یه لحظه بلندش کنین. بلندش کن. بیارش اینجا. بشین اینجا. حالا درست شد. بزنینش. بس کن دیگه. قطعش کن. نه وایسا، بذار حرفای این پسری بدبختو بشنویم. بگو. زلیخا رو از کجا میشناسی؟ اون روز که رفته بودی دیدنش زلیخا چه نقشی داشت؟ اون هیچ تقصیری نداره. یا تو خیابون دیدمش، دویدم رفتم سمتش. خیلی عصبانی شده بود. خیلی از من بدش میاد. خیلی از من متنفره. تو که گفتی ازت متنفره، پس چرا دویدی رفتی سمتش؟ چون من عاشقشم آقا نور محمد. موبایلو بدین به من مامان. یه لحظه میخوام به زلیخا نشون بدم. وایسا، دعا نکن. فیلمش رو آوردم. حسابی زدنش. با دقت نگاه کن. اون واقعا خیلی اذیت شده. از درد خیلی فریاد میزنه. خب البته حقشه، چون اون عاشق زلیخا نور محمد شده. معلومه که باید تنبیه بشه. اینه یه مرد واقعی کتک میخوره. خودت ببین. ببین دیگه. خواهشاً نشونم نده. چرا نمیخوای ببینی؟ باید عاقبت این پسر یه بلگرد رو ببینی. تو واقعا درست میگفتی. شکنجه میشه و فراموش میکنه. خودت ببین. فراموش میکنه چی میگه؟ بگو. زلیخا رو از کجا میشناسی؟ اون روز که رفته بودی دیدنش زلیخا چه نقشی داشت؟ اون هیچ تقصیری نداره. یا تو خیابون دیدمش، دویدم رفتم سمتش. اون خیلی عصبانی شده بود. خیلی از من بدش میاد. خیلی از من متنفره. تو که گفتی ازت متنفره، پس چرا دویدی رفتی سمتش؟ چون من عاشقشم آقا نور محمد. بزنینش تا وقتی این عشق عاشقی از سرش نیفتاده به زدنش ادامه بدین.
ببرینش. درد داری؟ درد داری؟ آره. نگران نباش، خیلی زود خوب میشی. اگه تمام داروهاتو استفاده کنی دیگه اصلا دردی نداری. نه، بازم دردم میگیره. چرا دردت بگیره؟ من که هستم. در ضمن اون دوستت رفته برات دارو بگیره. اون وقت حالت کاملا خوب میشه. تو نمیفهمی. این حرفو مقابل خودم نگو. تویی که نمیفهمی یوسف. الو، شما؟ تو نادیا هستی؟ بله. من زلیخام. صدامو داری؟ نگرانش شدم. آها. تو هم دختری نادیا. تو میدونی که دل ما دخترها حتی برای دشمنامونم میسوزه. فکر کنم همین دشمنت به انتظار تماست نشسته. نه، من نمیخوام باهاش حرف بزنم. من کی گفتم باهاش حرف بزن؟ برای اون همین کافیه که به خاطرش با یکی دیگه صحبت کردی. تو متوجه حرفم نمیشی. اونا خیلی شکنجش کردن. فیلمشو بهم نشون دادن. هر کسی با دیدنش قصه میخوره. تو فقط فیلمشو دیدی؟ ولی من خودشو دیدم. درد که میکشه قلبم درد میگیره. ببینم اون پیش توه؟ آره، خونمونه. وضعیتش طوری نیست که بتونه بره خونشون. دارم براش غذا درست میکنم. برادرم هم رفته دارو بگیره. تا 2-3 روز دیگه خوب میشه. به خانوادت بگو که اون آماده است. این بار که اومد بیشتر بزننش. اینقدر بزنن که عشق و عاشقی تو از سرش بیفته یا اصلا دیگه نفسش در نیاد. من اینو نمیخواستم نادیا. من هیچ تقصیری ندارم. آره میدونم. همیشه اون کسی مقصره که اول عاشق شده. برای همین گفتم بهش بگو عاشقم نباشه. چه حرف عجیبی زدی. کجاش عجیبه؟ دل مال خودته، اما هیچ اختیاری ازش نداری. در اصل واقعیت اینه که اگه عشق به عقل بود یوسف هیچ وقت عاشقت نمیشد. بهش بگم که بهم زنگ زدی؟ که فیلمشو دیدی و ناراحت شدی؟ نه اسمی از من نیار. معلوم نیست چی در موردم فکر کنه. براش مهم نیست که من به چی فکر میکنم؟ به چی فکر میکنی؟ باید برم. باید غذاشو آماده کنم. صبر کن. بگو. خوب که شد بهم پیامک بده.
بنویسی خوبه، خودم میفهمم. اگه درد داشت چی؟ یه دردایی هست که با خوردن غذا و مصرف دارو خوب نمیشه. همین چند لحظه پیش بهش گفتم که نگران نباش، همه چی درست میشه. غذا میخوری، دارو مصرف میکنی، زود خوب میشی. میدونی چی به هم گفت؟ چی؟ ولی دردم آروم نمیشه. ببینم نادیا کی بود؟ اجازه نداد که اسمشو بگم. الان غذا آماده میشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیا. تلفنش هم خاموشه. تا حالا هیچ وقت اینطوری نشده. خیلی دیر وقته. از کی رفته؟ از 1 ظهر رفته. یعنی 12 ساعت شده. ممکنه رفته باشه خونه تاج. آره منم همین فکر رو میکنم. خب خودشه داره زنگ میزنه. یوسف بابا تو کجایی؟ چرا موبایلتو خاموش کردی؟ 12 ساعته که از خونه زدی بیرون. تقریبا 6 ساعته که موبایلتم خاموشه. میدونی چقدر نگرانت شدیم؟ کجا رفتی؟ آره موبایلمو خاموش کرده بودم، کار داشتم. زود بیا خونه. الان نمیتونم بیام بابا. الان خونه تاجی؟ بله. پس اصلا یه کاری بکن، بیا تختتم برداره با خودت ببر، همونجا زندگی کن تو خونه تاج. میخواستم همینو بهتون بگم. چرت و پرت نگو. این مادر بیچارت میگفت برو ببین خونه تاج هست یا نه. خب بگین من همونجا. غذا خوردی؟ یخنی میخورم. یخنی میخوری؟ چرا یخنی میخوری؟ چیز مهمیه مگه؟ نه ولی هیچ وقت خونه یخنی نمیخوردی. بابا یخنی دارو که نیست. باشه کارت تموم شد بیا خونه. دیگه هم کارتو انقدر طول نده که اینطوری تا نصف شب بیرون باشی. باشه حتما. بهت چی گفت؟ نباید خیلی حرفاشو جدی بگیری. یکم که بگذره اون وقت قبولت میکنه. هایده زلیخا رو صدا بزن. صبحانه آماده است. آره. بابا هم هست رفته خونه عمه. گفت که صدات کنم. از تهمتی که به هم زدن مبرا شدن. سلام علیکم. علیکم السلام. علیک سلام. امروز داشتم به یه چیز عجیب فکر میکردم. تو کشوری که دموکراسیه بچه های فامیل با هم ازدواج نمی کنن. میدونین چرا؟ چرا؟ با این ازدواج سیستم برادری تقویت میشه. همه هم میدونن که بزرگترین آفت دموکراسی همین سیستم برادریه. اونایی که بیرون از فامیل ازدواج نمیکنن به چیزی جز برادری رأی نمیدن. برای همینم پیشرفت نمیکنن. انقدر چرت و پرت نگو و صبحانتو بخور. راست میگم بابا. بین ما از ازدواج بیرون فامیل حرف میشه، اما ما بهشون میگیم که دختر به غریبه ها نمیدیم. حالا شما بگین بابا، چطوری یه مسلمون به یه مسلمون دیگه میگه غریبه؟ قابل درک نیست. عاطفه به دخترت بگو که ساکت شه و صبحانشو بخوره. چطوری صبحونه بخورم؟ من خیلی ناراحت شدم. من با مسلمونی که مسلمون دیگر رو
یه غریبه میدونه ازدواج نمیکنم. پس جلوی همه برای آخرین بار بهت میگم، تو فقط با عمران مقیس ازدواج میکنی. به جز اون به هیچ کس دیگه هم فکر نکن. تو دموکراسی باید طبق میل خودمون رای بدیم بابا، به کاندیدای مورد علاقمون. منم بهتون بگم عمران مقیس کاندید مورد علاقه من نیست. چقدر بی‌ادبی زلیخا. چرا اینطوری با بابا حرف زدی؟ همونقدر که بابا به گردن حق داره به گردن منم داره. وقتی از چیزی خوشم نمیاد خیلی راحت میگم که خوشم نمیاد. تو هم یادت باشه تو برادر منی، حمید منی. تو هم یه چیزی رو بدون، بهتره که دیگه زبون درازی نکنی. باید با عمران مقیس ازدواج کنی. زبونمو تو دهنم نگه دارم. از این خبرها نیست داداش. دردی که دارم ازش میسوزم و همه میفهمن. شما یه چیزی بهش بگین، این داره زندگیمونو به هم میریزه. تو برو پیش بابات، من باهاش حرف میزنم. حرفایی که گفتی درسته زلیخا، اما حواست باشه این فلسفه‌ای که گفتی شامل مسلمانای دیگه هم میشه. حواستو جمع کن. نه عزیزم، اصلا نگران نباش. تو حتما سر حرفت بمون. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. همه اینا تقصیر مادرته. بله بابا، راست میگین. پس یادت باشه اگه اینا بخوان همینطوری به یاغیگریشون ادامه بدن زندگی تو هم به باد میره. چرا زندگی من؟ تو هم به تهمینه نمیرسی. اصلا چطوری میتونی برسی؟ وقتی قراره این کارو با عمران مقیس بکنین به نظرت خواهرشو بهت میده؟ نباید مراسمو برای یک شنبه هفته آینده تعیین میکردیم. پس باید چه روزی رو تعیین میکردیم بابا؟ مگه همین یک شنبه ای که فرداست چه مشکلی داشت؟ تا این مدت هم فرصت داشتیم خودمونو برای ولیمه آماده کنیم. درست میگید بابا. حمید امروز اصلا نمیخواد بوتیک بری. چرا بابا؟ مگه رفتارشو ندیدی؟ بمون تو خونه، باید مراقبش باشی. باشه. حواستو جمع کن. نباید بذاری تا قبل از یک شنبه پاش از خونه بذاره بیرون. ببینید چی کار میکنم. اگه مادرت دخالت کرد بگو که دستور از طرف باباست. نگران نباشید بابا، دستور من برای زلیخا کافیه. و این علی حمزه باهاش چی کار کنم؟ چی کار کنی؟ بفرستش بره. بگو برگرده بره لاهور، بره سر کارش. بابا من باهاش دوستم، نمیتونم اینو بهش بگم. اون عتیق دوست نیست، نقاب زده و اومده خونمون. مامانشم از زلیخا خواستگاری کرده. خودم اینو میدونم، اما شنیدین که خواستگاریشون از زلیخا رو پس گرفتن. الان هایده رو میخوان. چی؟ اونا با مامانم حرف زدن. مامانت چی بهشون گفته؟ گفته که باشه، بهش فکر میکنم. شما مخالف نیستین؟ وقتی قرار عمران مقیس با زلیخا ازدواج کنه بعدش هیچ مخالفتی ندارم. اون که باید بشه. اون که حتما به سرانجام میرسه. بهشون قول دادیم، پس حتما باید بشه. اما تو حواست باشه حمید، زمانی که دخترها اینطوری به هم فلسفه میبافن بنیان خانواده ها را از هم میپاشونن.
صحبت دموکراسی رو میگید؟ بذارید بگه. وقتی تو کشور نداریم میخواد تو خانواده باشه. دیشب وقتی به یوسف گفتی بیاد خونه بهت چی گفت؟ همون دیشب دوباره دیگه اینو ازم پرسیدی؟ جواب بده دیگه. معلومه نمیتونست بیاد، این یعنی کار داشته. خودش گفت داره کار میکنه؟ نوزه تو چت شده؟ چرا انقدر سوالات علکی میپرسی؟ معلومه وقتی نمیتونسته بیاد خب یعنی کار داشته. خیلی خوب، وقتی بهش گفتی که تو هیچ وقت تو خونه یخنی نمیخوردی اون چه جوابی داد؟ ای بابا مشکل چیه؟ این موضوع یخنی ها هم دیشب 2 بار پرسیدی. برای این 2 بار پرسیدم که شاید بفهمی، اما اصلا سعی نکردی متوجه حرفم بشی. اون توی دردسر وجه احمد. منظورت چیه؟ برو دخترم، سرویست اومد. خدافظ مامان. خدافظ بابا. خدافظ. تو چی میخواستی بگی؟ اون گفته بود که شب نمیتونه بیاد خونه، یعنی اینکه نمیتونه راه بره. وقتی ساعت 1 شب داره یخنی میخوره یعنی اون زخمی شده. چی؟ برو ببین چه خبر شده، بعدش متوجه حرفم میشی. ولی تو از کجا فهمیدی؟ من مامانش نیستم، اما مادر که هستم. برو ببینش، میفهمی. داره یه چیزی رو ازمون پنهون میکنه. بیا اینجا بشین. نه رفیق، بیا. تاش من میرم، باید برم خونه. بیا حالا بشین. بشین و به این فکر کن وقتی برگردی خونه چی میخوای بگی. اگه بابا تو رو تو این اوضاع ببینه خیلی عصبی میشه، مستقیم میره انتقام بگیره. باید به بابا بگم تاج. نمیتونم ازش مخفی کنم. اولش با خودم فکر کردم یه شب بگذره خوب میشم و اون میفهمه، اما حتی نمیتونم راه برم. به بابا چی میگی؟ بگو. بهش دروغ نمیگم، اما حتما یه جوری میگم که عصبانی نشه. نمیتونه با اونا در بیفته، اونا خیلی قویان. حالا بریم. باشه بریم. سلام عمو. سلام علیکم عمو. علیک السلام. یوسف، نمیتونی راه بری؟ واسه همین دیشب داشتی یخنی میخوردی؟ ببینم زخمی شدی؟ کار کی بوده؟ زیر بغلشو بگیر، کمک کن ببریمش. باشه. بریم. عمو چای میخورین؟ نه ممنون. اول یخنی رو حساب کن، بعد چایم میخورم. ببخشید، به خاطر این پسر احمق من تو رو دعوا کردم. یه روز دیگه میام چای میخورم. در ضمن دیگه این پسره یه خیره سر تو خونه راه نده. زنده باشی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. حالا بگو، دیدی چطور از حقم دفاع کردم؟ اما جنگ هنوز تموم نشده. خودم اینو میدونم. پس حتما اینو هم میدونی که الان توی محاصره دشمنی. قراره حمید تا یک شنبه آینده نره بوتیک، میشینه خونه و نگهبانی میده. و اینکه هر نوع حمله ای هم حسابی جواب میده. میدونی که اینطوری میشه؟ وقتی یه دختر شدیداً عاشق کسی بشه، حتی آماده است تا با آبروی خانوادگیش هم بازی کنه،
اما برای من همیشه برعکسه. چطور؟ چون نه کسی رو دوست دارم، نه میتونم با آبروی خانواده‌ام بازی کنم. پس اون سخنرانی که سر صبح کردی چی بود؟ من فقط نظرم رو بهش گفتم. فقط به بابا گفتم که از حق تصمیم گیریم نمیتونم بگذرم. قضیه تو برعکس نیست، بلکه عقلت برعکسه. وقتی که تو هیچ بنده خدایی رو دوست نداری، پس حق تصمیم گیریت به هیچ دردی نمیخوره. حتی خودت هم نمیدونی به چی میخوای برسی. راستی به نادیا زنگ زدم. چی؟ پس میدونی به چی میخوای برسی؟ نه بابا هایده، همینطوری دارم میگم. بعد دیدن اون فیلم خیلی قصه خوردم. زنگ زدم گفتم که از این موضوع خوشحال نیستم. اون بفهمه حتما خوشحال میشه. حتی فرشته هم خبر ندارن. نادیا رو قسم دادم که از تماسم چیزی بهش نگه. خیلی خوبه. اما چرا تو قضیه حق تصمیم گیری اسم اون رو به زبون آوردی؟ خب موضوع تماس رو یادم رفته بود. الان که یادم اومد گفتم بهت بگم. اون تمام ناراحتی و زخماش رو از یادش برده؟ از خوشحالی میپره بالا. بازم داری میگی؟ من که بهت گفتم. نادیا بهم قول داده که هیچی به هیچ کس نگه. من قربونت برم زلیخا. اولش میگی به درک، بعد زنگ میزنی به اون دختره حالشو میپرسی. از اون زمان وقتی مأمور پست شده بود چی ازت پرسید؟ آهان، اینو ازت پرسیده بود که اسم تو زلیخاست؟ بعد وقتی که تو گفتی آره اسمت زلیخاست، اونم گفت اسم من یوسفه. از بالا صدای خنده میاد. خب برو ببین به چی میخندن. زود باش. بله حتما. اسمش چیه؟ زلیخا. من دارم اسم باباشو میپرسم. من اسم اونو نمیگم. خیلی خوب. کتکت بزنم میگی؟ بحث کتک نیست. تازه با کتکم بهتون نمیگم. یعنی منم مثل تو باید درد بکشم آره؟ بابا زخمام خوب میشن. ما نمیتونیم با اونا مقابله کنیم. اونا خیلی قویان. پس قسم بخور که از امروز به بعد اونجا نمیری. بی خیال من چین بابا. نمیتونن برای سرم بیارن. تو با خودت فکر کردی خیلی از اونا قوی تری؟ کی میتونه در مقابل عشق قوی باشه؟ باید برات مهم باشه. پس آخه این چه جور عشقیه؟ تو الان خیال میکنی که عاشق هستی، ولی اونا فکر میکنن تو یه ولگردی. همه اولاش به عاشقا میگن ولگرد. برای من مهم نیست. باید برات مهم باشه. به خاطر اون دختر باید برات مهم باشه. وقتی که اون دختر دوستت نداره و تو اگه اینطوری بیافتی دنبالش باهاش حرف بزنی، خب آبروشو میبری. اگه تو واقعا دوستش داری، پس باید مراقب عزت و آبروش باشی. حواست باشه، وگرنه نمیتونم باور کنم عاشقی. برات یخنی آوردم. اگه ناراحت نمیشی یه چیزی بهت بگم. اینکه بابات راست میگه. یخنی تو بخور. درست میگی، اما نور محمد راستشو بگو. چه دلیلی داره؟ چه دلیلی میتونه داشته باشه خواهر؟ مردم از 4 سال قبل عقد میکنن. حالا 4 روز قبل چه اشکالی داره؟ من فقط تو این فکرم که یه بار برای همیشه موضوع تموم بشه، بعد بریم سراغ کارهای دیگه. اون هنوز قبول نکرده؟ با حرفای عاطفه حداقل این کارو میکنه. اما اگه روز عقد این اتفاقا بیفته چی؟ اگه یه وقت جلوی عاقد این حرفو بزنه، اون وقت آبرومون دود هوا میشه. اینطوری نیست خواهر. درسته الان به حرف عاطفه یاقی شده، اما جواب منفی نمیده. شما قبول کنین، پس فردا انشالله اونم قبول میکنه. باشه من قبول میکنم.
اما کارت دعوت رو چی کار کنم که نوشته عقد ساعت 7 یک شنبه هفته آینده است؟ ای بابا، مردم چی کار به عقد دارن؟ تازه خوشحالترم میشن که زودتر غذاها رو بخورن. باشه خوبه، من قبول میکنم. امران مقیس، بیا تو ببین دایی چی میخواد بگه. صبر کن خواهر، بذار موضوع بعدی رو هم هماهنگ کنیم. داره مامان. هیچی، برو، بعدن صدات میکنم. خیلی خوب. بگو موضوع بعدی چیه؟ خواهر، موضوع اینه که میگم عقد من و بشرا میذاریم پنجشنبه. چرا پنجشنبه؟ چهارشنبه ساعت 10. زمان عاطفه هم همینقدر عجله داشتی. باشه، میذاریم چهارشنبه. خوبه؟ بله خواهر. मेरा कमला होया जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.